سلام، به زنگ آشپزی خوش اومدین. برای درست کردن انواع شیرینی‌های سنتی نوروز به روغن صاف نیاز داریم که صاف کردن روغن باعث میشه هوای داخل روغن از بین بره و در کل کیفیت شیرینی بهتر بشه و همینطور اندازه‌گیری روغن دقیق تر انجام بشه. پس همراه من باشین تا با هم به ساده ترین روش روغن صاف قنادی درست کنیم. برای درست کردن روغن صاف از هر نوع روغن جامدی میشه استفاده کرد. روغن رو داخل کاسه میریزیم، همینطور که میبینید داخل روغن جامد پر از حفره‌های هواست. ظرف رو روی حرارت غیر مستقیم مثل بخار کتری قرار میدیم و اجازه میدیم تا روغن جامد آب بشه و هیچ هوایی داخلش نباشه. باید مثل روغن مایع صاف و شفاف بشه. بعد که روغن کامل آب شد میریزیم توی شیشه کاملا تمیز و خشک و میذاریم داخل یخچال تا یه روز بمونه. همینطور که میبینید روغن کاملا صاف شده و آماده مصرفه. روغن صاف رو داخل یخچال نگهداری کنید و هر موقع خواستین شیرینی درست کنید ازش استفاده کنید. ممنون که تا پایان این آموزش همراه هم بودین. برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانالم رو سابسکرایب کنید. منتظر لایک و کامنت های پر انرژیتون هستم.